تاریخ چہو کامل گلادیاتورها میدان نبرد خون و قهرمانان ممنوعه چشمانتان را ببندید و غرش 50,000 نفر را تصور کنید که خون میخواهند بوی آهن ارق و شنداغ درخشش تیغ برنزی که گلوی شما را میخراشد برای بسیاری تصویر گلادیاتور همانند یک ورزشکار بردها در کولوسیوم روم است، اما واقعیت بسیار تاریکتر عمیقتر و روحانیتر از چیزی است که هالیوود به ما گفته است. اولین برخورد شمشیرها در یک میدان بزرگ در مقابل یک امپراتور رخ نداد، بلکه در سکوت یک گورستان زیر نور مشعلها اتفاق افتاد. به تاریخ واقعی گلادیاتورها خوش آمدید، مردانی که مرگ را به سوداورترین نمایش تاریخ تبدیل کردند. لایق کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. شروع کنیم. برای درک این جنگجویان باید به قرن سوم پیش از میلاد برگردیم. در آن زمان روم یک جمهوری جوان بود که هنوز در حال جذب سنتهای همسایگان خود یعنی اتروسکها و کامپانیها بود. اولین مبارزات بازی نامیده نمیشدند، آنها مون را نام داشتند به معنی تعهد یا پیشکش. آنها مراسم تدفین خصوصی بودند. رومیان باستان معتقد بودند که خون انسان ریخت و شده بر روی قبر یک مرد برجسته ارواح مردگان را آرام کرده و به آنها در جهان پس از مرگ قدرت میدهد. این یک ورزش نبود، این یک قربانی انسانی تشریفاتی بود که در آن دو برده برای احترام به متوفی تپای مرگ مبارزو میکردند. اولین مبارزو ثبت شده در روم در سال 264 پیش از میلاد در مراسم تشییع جنازه یک نجیب زاده به نام جونیوس بروتوس پیرا برگزار شد. پسران و مبارزهای باسا جفت برده را در فروم بواریو بازارگاه و شهر سازماندهی کردند. این یک رویداد کوچک تقریبا خصوصی بود، اما مردم روم را مجذوب خود کرد. در شجاعت آن مردان که با سرنوشت خود روبرو میشدند چیزی وجود داشت که با ذهنیت رومی نظم و انضباط و شجاعت نظامی طنین انداز میشد. چیزی که به عنوان یک وظیفه و مذهبی شروع شد دهه به یک ابزار تبلیغات سیاسی تبدیل شد. با گسترش روم در سراسر مدیترانه و اسیر کردن هزاران اسیر جنگی از کارتاج، یونان و قبایل گال، ارزه مردان قوی و نامید افزایش یافت. سیاستمداران رومی متوجه شدند که سازماندهی یک مونوس نه تنها به اجدادشان احترام میگذارد بلکه رأی مردم عادی را نیز تضمین میکند. در قرن اول پیش از میلاد بعضیها تقریبا تمام جنبه مقدس خود را از دست دادند تا به نان و سیرک تبدیل شوند که امپراتوری را تعریف میکرد. ترس اسیر جنگی که مجبور بود برای جان خود در کشوری بیگانه بجنگد به سرگرمی مورد علاقه پایتخت تبدیل شد. اما این مردان واقعاً چه کسانی بودند؟ در ابتدا آنها منحصراً اسیران جنگی، جنایتکاران محکوم به مرگ یا بردگان شورشی بودند. آنها ننگین محسوب میشدند، افرادی بدون حقوق قانونی که حتی از بردگان خانگی نیز پایینتر بودند. و با این حال در اینجا یکی از عجیبه ترین پارادوکس های جامعه روم ظاهر میشد. گلادیاتور از نظر اجتماعی تحقیر میشد، اما مانند یک ستاره راک مورد پرستش قرار میگرفت. آنها مردانی بودند که در مرز بین زندگی و مرگ زندگی میکردند و این حال خطر آنها را مقاومت ناپذیر میکرد. با گذشت زمان تقاضا برای مبارزان بهتر منجر به حرفهای شدن این بخش شد. لانیستاها ظهور کردند، کارآفرینانی که بردگان با پتانسیل فیزیکی را خریداری میکردند تا در مدارس تخصصی آنها را آموزش دهند. این مردان به عنوان قصابهای انسانی دیده میشدند، اما به شدت ثروتمند بودند. این تجارت خطرناک بود. یک گلادیاتور خوب آموزش دیده یک سرمایه گذاری بسیار گران بود. اگر در اولین مبارزهاش میمرد لانیستا ثروت هنگفتی را از دست میداد. به همین دلیل برخلاف تصور عمومی مبارزات همیشه به مرگ ختم نمیشد. گلادیاتورها دارایی های مالی بودند که باید محافظت میشدند تا زمانی که نمایش واقعاً ارزشش را داشته باشد. ساختار بازی ها چنان پیچیده شد که خود دولت روم مجبور شد برای محدود کردن هزینه ها و تعداد جفتها دخالت کند، زیرا میترسید برخی سیاستمداران از ارتش گلادیاتورهای خود برای کوتا استفاده کنند. به عنوان مثال جولیوس سزار 320 جفت گلادیاتور با زره نقرهای را به افتخار پدر در گذشتهاش به نمایش گذاشت. مقیاس آن چنان عظیم بود که فروم رومی دیگر کافی نبود. یک صحنه به اندازه و جاه طلبی سزارها مورد نیاز بود. در این قرون اولی گلادیاتور آموخت که زندگیش دیگر متعلق به او نیست. با ورود به یک مدرسه او قسمی وحشتناک میخورد، تحمل سوختن، بستو شدن، قطق خوردن و کشتو شدن توسط آهن. این سوگند ساکرامنتوم گلادیاتوریوم یک مرد عادی را به دارایی میدان تبدیل میکرد.
گلادیاتور سرنوشت خود رابا وقاری میپ زیرفت کا رومیان آن را ویرتوس فضیلت مینامی دند اگر قرار بود بمرد باید بدون فریاد انکار را میکرد و با آرامشی وحشتناک گلوی خود را به برنده تقدیم میکرد. این آرامش نتیجه یک آموزش علمی بود که هر گونه تصور بربریت را رد میکرد. آنها صرفاً وحشی هایی نبودند که با تبر به هم حمله میکردند. آنها جراحان فولاد بودند. هر حرکت برای به هداکتر رساندن تنش عمومی تراحی شده بود. منشأ مقدس مهو شده بود، اما رمز و راز باقی مانده بود. صحنه برای ساخت کلوسیوم و ظهور مدارس نخبو آماده بود، جایی که مرگ بهی یک اثر هنری و بردگان بهی قهرمانان ممنوع تبدیل میشدند. اگر فکر میکنید که زندگی یک گلادیاتور شکنجه‌های دائمی در یک سیاهچال تاریک بود، واقعیت تاریخی شما را شگفت‌زده خواهد کرد. هنگامی که یک مرد از درهای لودوس یا مدرسه گلادیاتورها عبور میکرد، دیگر به عنوان یک برده ساده رفتار نمیشد و به یک سرمایه گذاری با ارزش بالا تبدیل میشد. لودوس ترکیبی بود از یک زندان با حداقصر امنیت، یک پادگان نظامی و یک مرکز آموزش ورزشی با عمل کرد بالا. در اینجا زیر نگاه مراقب لانستا مردان از نظر جسمی و ذهنی برای بقا در سخت‌ترین نمایش جهان باستان شکل می گرفتند. ساختمان معمولاً یک ساختار مستطیلی با سلولهایی بود که به یک حیات مرکزی آموزشی منتهی می شد. مشهورترین مدرسه ازبین هما لودوس مگنوس بود که دقیقاً در کنار کلوسیوم روم قرار داشت و توسط یک تونل زیرزمینی به آن متصل بود. ورود بهی آنجا پذیرش یک رژیم انضباط مطلق بود. گلادیاتورها بر اساس تجربه و سطح مهارت خود بهی گروه های تقسیم میشدند. تازهکارها که تیرو نامیده میشدند باید قبل از اینکو بتوانند از سلاح های فلزی استفاده کنند لیاقت خود را ثابت میکردند. ان ابتدا آنها در مقابل یک ستون چوبی به نام پالوس تمرین میکردند و هزاران بار ضربات و دفاع را زیر نور آفتاب سوزان تکرار میکردند با استفاده از شمشیرهای چوبی که دو برابر وزن یک شمشیر واقعی بود تا عضلات خود را تقویت کنند. یکی از بزرگترین اسطوره هایی که اخیراً علم آن را رد کرده است رژیم غذایی این جنگجویان است. بهی لطف تجزیه و تحلیل استخوانهای یافت شده در گورستانهای گلادیاتورها در شهرهایی مانند افسوس میدانیم که آنها مردان ازلانی و خوشتراشی نبودند که در سینما میبینیم. رژیم غذایی آنها تقریبا منحصرا گیاهی بود و مبتنی بر جو و حبوبات بود. به همین دلیل به آنها لقب هرداری یا جوخواران داده شد. چرا این رژیم غذایی؟ زیرا کربوهیدراتها یک لایه ضخیم از چربی زیر پوستی ایجاد میکردند. این چربی نشان هو بیتوجهی نبود بلکه یک محافظت استراتژیک بود. این اجازه را میداد که بریدگی های سطحی در میدان به طور چشمگیری خونریزی کنند بدون اینکو به اندام های حیاتی یا عضلات عمیق آسیب برسانند و نمایش را بدون مرگ فوری گلادیاتور طولانی میکرد. علاوه بر رژیم غذایی مراقبت پزشکی که دریافت میکردند بهترین مراقبت آن زمان بود. لانستاها بهترین پزشکان را استخدام میکردند از جمله گالن معروف که قبل از رسیدن به دربار امپراتوری پزشک گلادیاتورها در پرگامون بود. این پزشکان متخصص در تروما و بخیه بودند. گلادیاتورها بهی ماساژورها مربیان شخصی و حمامهای گرم دسترسی داشتند. یک گلادیاتور سالم و خوب تغذیه شده گلادیاتوری بود که سود بیشتری میداد. با این حال این مراقبت یک قیمت روانی داشت. گلادیاتور میدانست که تمام این توجه فقط برای اطمینان از این است که مرگو در صورت فرا رسیدن در مقابل عموم باشد و نه در یک سلول بهی دلیل فون تبدرمان شده. زندگی در لودوس همچنین پیوندهای عجیبی ایجاد میکرد. با وجود اینکو میدانستند روزی ممکن است مجبور شوند یک دیگر را بخشند، گلادیاتورها کالگیا یا اتحادها را تشکیل میدادند. این گروهها مسئول اطمینان از این بودند که اگر یک همرزم در میدان میمرد یک تشییع جنازه محترمانو دریافت کند و خانوادهاش غرامت مالی دریافت کنند. یک حس برادری حرفهای یک شرافت درمیان محکومان وجود داشت. گلادیاتورها اغلب بهی همرزمان خود به عنوان برادران سلاح اشاره میکردند و یک خرد و فرهنگ با اصطلاحات و سلسله مراتب داخلی خود را به اشتراک میگذاشتند. اما همو افراد در لودوس برده یا زندانی نبودند. با گذشت زمان شخصیت آیوکتوراتوس ظاهر شد، شهروندان آزاد رومی که از حقوق خود دست میکشیدند تا گلادیاتور شوند. چرا کسی داوطلبانو زندگی یک محکوم را انتخاب میکرد؟ به دلیل شهرت و پول. جایزه برای یک پیروزی در میدان میتوانست معادل حقوق سالانه یک سرباز رومی باشد.
برائے مردی کا غرق در بدہی بود یا یک ماجراجو کا چیزی برائے اس دست دادن نداشت میدان تنہا راہ سریا برائے سعود اجتماعی بود این داو طلبان اغلب خطرناک ترین بودند زیرا آنها به انتخاب می جنگیدند و نه از روی اجبار در داخل مدرسه تخصص کلیدی بود همو به یک شکل آموزش نمیدیدند لانستا و دکترها مربیان با جربو که معمولا گلادیاتورهای بازنشسته بودند فیزیک هر مرد را مشاهده می کردند اگر قد کوتاه و قوی بودید شما را به عنوان یک مرمیل و سنگین آموزش می دادند اگر چابک و قد بلند بودید میتوانستید یک رتیاری وس باشید این تقسیم فنی برای ایجاد مبارزات متعادل حیاتی بود آنها به دنبال این نبودند که یکی سریا برنده شود بلکه هم میخواستند مبارزه یک رقص مرگ طولانی باشد که تماشاچیان را از هیجان به فریاد درآورد لودوس در اصل کارخانهای برای قهرمانان ممنوع بود با خروج از آنجا برای اولین مبارزه خود گلادیاتور دیگر آن شخصی نبود که وارد شد او از هویت قبلی خود محروم شده بود و با یک نام هنری مهیب مانند هرمس اسپیکولوس یا ویکتور دوباره نامگذاری شده بود او آماده ورود به میدان بود در روگن قطور با زرهای درخشان و قلبی که به ریتم طبلهای امپراتوری میتپید اما قبل از روبرو شدن با عموم باید ابزارهای کار خود را میشناخت سلاحها و زرهایی که برای تبدیل درد به هنر طراحی شده بودند در دنیای گلادیاتورها تنوع نه یک مسئله زیبایی شناختی بلکه یک مهندسی سرگرمی بود رومیان در ایجاد مبارزات متعادل که در آن نیروی خام با چابکی و دفاع سنگین با سرعت روبرو میشد استاد بودند هر نوع گلادیاتور معروف به آرماتورا مجموعه از سلاحها و محافظتها داشت که به طور خاص برای بهرهبرداری اضافه‌های حریف طراحی شده بود این یک دعوای خیابانی نبود این یک شطرنج خونین بود که در آن هر مهرهای حرکات محدود و نقاط قوت منحصر به فردی داشت نمادین ترین و نماینده ترین گلادیاتور قدرت رومی مرمیلو بود این جنگجو تانک میدان بود او به یک کلا خود سنگین برنزی مزین به یک تاج به شکل ماهی یک سپر مستطیلی بزرگ به نام اسکوتوم شبیه به لجیونها و یک شمشیر کوتاه معروف به گلادیوس مجهز بود بازوی راست او توسط یک مانیکا یک زرح چرمی یا فلزهای فلزی محافظت میشد اما تنها او لخت میماند مرمیلو به قدرت و محافظت سپر خود اعتماد میکرد منتظر لحظه مناسب برای پرتاب یک ضربه مهلک در حالی که مانند یک صخره ثابت میماند در مقابل مرمیلو سنگین معمولا تراکیان ظاهر میشد این یکی مورد علاقه کسانی بود که تکنیک و سرعت را دوست داشتند تراکیان یک سپر کوچک و مربعی به نام پارمولا حمل میکرد و ترسناکترین سلاح او سیکا بود یک شمشیر منحنی کا برای دور زدن سپر حریف و خنجر زدن به پشت یا پهلوهای او طراحی شده بود او گرههای بلندی داشت که هر دو پایش راتاران محافظت میکرد مبارزه بین یک مرمیلو و یک تراکیان دویل کلاسیک بین دفاع ثابت و حمله پرپیچ و خم بود مبارزه های که به دلیل مهارت هر دو طرف میتوانست مدت زیادی طول بخشد با این حال مشهورترین و نمادینترین رویاروی نبرد رتیاریوس در مقابل سیکوتور بود این نبرد نهایی بین تور و شمشیر بود رتیاریوس تنها گلادیاتوری بود که تقریبا بدون زرها می جنگید تنها یک محافظ شانه به نام گالروس و یک دامن کوتاه می پوشید سلاحهای او یک تور وزندار یک نیزو سه شاخه و یک خنجر بود رتیاریوس نماینده ماهیگیر چابکی و آزادی بود استراتژی او حفظ فاصله تلاش برای به دامن داختن حریف بطور و سپس سوراخ کردن او با نیزه سه شاخه بود دشمن طبیعی او سیکوتور به معنای واقعی کلمه برای کابوس او طراحی شده بود سیکوتور که نامش به معنای دنبال کننده است یک کلا خود صاف گرد و بدون تاج برای جلوگیری از گیر کردن طور رتیاریوس در آن به سر میگذاشت سوراخهای چشمی او حداقل بود تا از نوکهای نیزه سه شاخه و محافظت شد هرچند این امر دید و تنفس او را به شدت محدود میکرد این یک مبارزه روان شناختی بود سیکوتور باید بیامان پیش میرفت گرما و کمبود هوا را در داخل کلا خود تحمل میکرد در حالی که رتیاریوس به دنبال یک نقص در اطراف او میرقصید اگر سیکوتور به ماهیگیر میرسید مبارزه در چند ثانیه به پایان میرسید اگر رتیاریوس موفق میشد سیکوتور را خسته و کند مرگ آهسته و دردناک بود انواع دیگری نیز وجود داشتند که کمتر رایج بودند اما به همان اندازه جزا پرووکاتور تنها کسی بود که یک محافظ سینه فلزی می پوشید و معمولاً برای شروع بازی ها با دیگران از نوع خود می جنگید از داروس از یک عربو جنگی به سبق سلطیک مبارزه می کرد
در حالی که دیماکایروس یک متخصص در مبارزه و باد و شمشیر به طور همزمان بود. یک رشته های که نیاز به هماهنگی ازلانی شگفت انگیزی داشت و مورد توجه عموم فنیتر قرار می گرفت. یک جزئیات که اغلب فراموش می شد این است که گلادیاتورها تقریبا همیشه با سینه های لخت می جنگیدند. این به دلیل کم بود منابع نبود بلکه به دلیل تراحی بود. سینه لخت خطر زخمهای قابل مشاهده را که عموم می خواستند ببینند افزایش میداد اما همچنین به این دلیل بود که در صورت اجرای نهایی بازنده بتواند بدون مانع گردن یا سینه خود را ارائه دهد. سلاح برای محافظت کامل از مرد ساخته نشده بود بلکه برای طولانی کردن درام مبارزه ساخته شده بود. سلاحها آثار هنری واقعی بودند. شمشیرها با فولاد با کیفیت بالا ساخته میشدند و کلا خودها با برجسته کاری های خدایان پیروزی های بلدار یا صحنه های شکار تزئین میشدند. یک گلادیاتور نخب و ثروت کوچکی از تجهیزات را با خود حمل میکرد. وزن این زرها قابل توجه بود. یک مرمیلو میتوانست بیش از 15 یا 20 کیلوگرم تجهیزات را زیر آفتاب سوزان زهر روم حمل کند. این میدان را به یک آزمون استقامت قلبی و روحی شدید تبدیل میکرد. جایی که بسیاری از مردان قبل از دریافت حتی یک بریدگی از خستگی سقوط میکردند. تمام این تجهیزات در آرمنتاریوم مدرسه و نگهداری میشد و فقط در روز مبارزه به گلادیاتورها تحویل داده میشد. با دیدن این مردان مسلح که هر قدام نماینده یک فرهنگ متفاوت فتح شده توسط روم بودند. عموم احساس میکردند که امپراتوری را در ابعاد کوچک میبینند. هر برخورد فلز، هر درخشش یک کلا خود در آفتاب یادآور قدرت روم بر جهان شناخته شده بود. اما سلاحها تنها نیمی از نمایش بودند. درام واقعی زمانی آغاز میشد که جنگجویان از تونل خارج میشدند و پابه میدان میگذاشتند رو در رو با سرنشت و اراده حوسباز هزاران تماشاگر تشنه جلال لایک کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید. برای یک شهروند رومی حضور در بازی ها صرفاً دیدن یک مبارزه نبود. این یک رویداد اجتماعی سیاسی و حسی بود که تمام روز طول میکشید. این نمایش معروف به ایدیتو میلیمتری سازماندهی شده بود تا تنشر از طلوع تا غروب حفظ کند. میدان پوشیده از شن ریز برای جذب خون. در واقع کلمه ارینا از کلمه لاتین هرینا به معنای شن می آید. به مرکز جهان تبدیل میشد. در زیران هیپوگیوم 1000 توی از تونلها آسانسورها و دریچه ها کندوی فعالیتی بود که در آن صدها برده و تکنسین در تاریکی کار میکردند تا معجزات روی سطح اتفاق بیفتد. روز با وناتیو یا شکار حیوانات آغاز میشد. روم حیوانات عجیب و غریب را از تمام نقاط امپراتوری می آورد. شیرهایی از شمال افریقا، ببرهایی از کاسپین، خرسهایی از اسکاتلند و فیلهایی از هند. وناتورها متخصصان مبارزه با حیوانات وارد میشدند تا تسلط تمدن رومی بر طبیعت وحشی را نشان دهند. هزاران حیوان در یک صبح می مردند. گفتهو میشد که برای افتتاح کولوسیوم بیش از 9000 جانور قربانی شدند. عموم در مقابل غرابت و خطر غرش میکردند. در حالی که دکورها به طور جادویی به لطف سکوهای هیدرولیک که جنگلها یا بیابانها را از کف میدان بیرون می آوردند تغییر میکردند. در ظهر فضا تغییر میکرد و غمانگیزتر میشد. زمان مریدیانی اعدام جنایتکاران و اسیران جنگی بود. روم فرصت را از دست نمیداد تا یک مجازات عمومی انجام دهد. برخی بدون سلاح به حیوانات وحشی پرتاب میشدند. برخی دیگر مجبور به نمایش اسطوره های یونانی میشدند که در آن قهرمان به طور واقعی میمرد. این اعدامها توسط نخبگان به عنوان زمان نهار دیده میشد. اما برای مردم عادی یک یادآوری گرافیکی بود از آنچه برای کسانی که قوانین امپراتوری را به چالش میکشیدند اتفاق میافتاد. با این حال همه اینها فقط پیش درآمدی برای غذای اصلی بود که با شروع پایین رفتن خورشید آغاز میشد. نقطه اوج با راهپیمایی با شکوه به نام پومپا فرا میرسید. به گلادیاتورها با شنلهای طلا و ارغوانی وارد میدان میشدند و در مقابل جایگاه امپراتور یا ادیتوری که هزینه و بازی ها را می پرداخت رجع می رفتند. اینجاست که عبارت معروف قرار می گیرد. اوه سیزر موریتوریت سلوتانت، درود بر تو سزار آنان که می میرند را درود می گویند. اگرچه این یک عبارت نمادی نست، مورخان معتقدند که این در تمام مبارزات گفتهو نمیشد، بلکه یک سلام خاص در یک نایو ماکیا یا نبرد دریایی بود. با این حال این تسلیم مطلق جنگجو در برابر قدرت دولت را مناقص میکرد. مبارزات گلادیاتورها با توجهی تقریبا اکادمیک دنبال میشدند. آنها دعواهای آشفتو نبودند، داورانی بودند، معروف به سوما رودیس.
कहबा तो निखाय सफ़ीद पोशीदा वबा चौभाई मुसल्लह बुदंद ता इत्मीनान हासिल शुद कह कवानीन रियायत में शुंद अगर यक गुलादिया तोर बेश इज हद मनफाल बूद दावर बिही ब्रदगान दस्तूर मेदाद कह ओरा शलाक बजनंद या बा आहुन दाग औरा सुराख कनंद ता औरा मजबूर बिही मुबारज़ह कनंद तो उमूम थरवत हाय हंगफ्ती शर्त मेबस्तंद व तोसी हाय फनी फरियाद में इजदंद हर ज़रबहू रामानंद यक वर्जिश हरफ हाय मुद्रन तहलील में करदंद पायदार तरीन उस्तूरा इन लहजा उस्तूरा शस्त रोबह पाई नस्त दर वाक़े इन हरकत पोलीसा विरसो नामीदहू मेशद बेहमानाए शस्त चरखांदा शदा माबा कतायत कामिल नमीदानीम का दाम जहत निशान दहंदा मरग बूद अम्मा बसियारी उस कारशनासान पेशनहाद मेकनंद का शस्त कशीदा शद्दा बे समत गलो या सीना दरख्वास्त एदाम बूद दर हाली का शस्त पनहान शद्दा दर दाखिल मशत पुलिसा कॉम्प्रेसो निशान दहंदा बख्शश या मेसियो बूद तस्मीम नहाई बा उमूम नबूद बल्कह बा एम्परातोर या इदितोर बूद हरचंद आन्हा तकरीबन हमेशा बराई जलुगिरी अज शोरशा इस अरादहु तो दहुआ पैरवी में करदंद वक्ती यक गुलादिया तोर सुकूत मेकरद व हुक्म मर्ग बूद आइन नहाई दिलखराश बूद बाजिंदह नबाइद तमास मेकरद या मिलरजीद ओ बायद जानू मेजद व गर्दन खुद रा अराय हुमिदाद रान बरंदह रा मेग्रफ्त ता तस्बीत शूद वो ब्रंदव शमशीर रा दर तरकूह फरू मेकरद व बेहदनबाल कल्ब मेकशद बस इस मर्ग यक खिदमतकार बा लिबास चारून कायकरान दुनियाई जेरीन वारिद मेशद कहबा यक चक्श बह बदन जरबह मीज़त ता मुतमईन शूद कह तजाहर नमी कंद दर हाली कह देगरी बा लिबास मरकूरी बा यक आहिन दाग जसद रा लम्स में करद अजसाद इस तरीक पूर्ता लिबितिन इंसीस दरवाज़ा लिबितिना उल्हा तशिया जनाजा बीरुअन कशीदा मिशदंद दर ताक खला सिलाह जरह इजानहा जद्दा मीशद व खून बराई मुबारजा बादी तमीज़ मेशद दर हमीन हाल मैदान शख्म जदा मेशद वबाशन ताज़ा पोशांदा मेशद ता हरगुनहु इथरी उस किश्तार कबली पाकशूद नमाइश बायद दामो मियाफ्त दर पायान रोज बरंदगान इस तरीक पूर्ता त्रियोमफालिस खारिज मेशदंद बा हमल शाखा हाय नखल पैरूजी व कासहा हाय नकरह पर इस सखा हाय तला कह बह मशहूर तरीन व मतलूब तरीन मर्दान शहर तब्दील शदह बोदंद दर हाली कह बुई बखूर व खून बर रवि रुम शनावर बोद कह राजी बह खानो बाज में अक्षत ब्राई शहरोंद रोमी गुलादिया तौर नुमाइंदा मुतलक तरीन तनाक़ुद जामियाहू आन्हा बोद उस नज़र कानूनी इन मर्दान नंगीन बोदंद शहरुंदानी बा पायंतरीन रतबा बदून हुकूक व दाराई महसूब मेशदंद उम्मा इस नज़र इज्तिमाई आन्हा बुजुर्ग तरीन बधाई तोधाई इम्परातोरी बोदंद बेहतरीन गुलादिया तोरहा मादिल फुतबालिस्तुहा या सतारह हाय सिनेमाई अमरूज बोदंद नाम आन्हा दर ग्राफिती हाय दीवार हाय पंपई व रुम जाहिर मेशद जाई के इस आन्हा भी उन्वान आह दख्तरान या साहब शब तौसीफ मेशद इन शोहरत फ़कत तहसीन वर्जशी नबूद इन यक विश्वास बोध का इस तमाम मवानी इज्तिमाई उबूर मेकरद गुफ्तहु में शूद का जनान इशराफ रोमी हती हमसरान सनातु रहा थरवत हंगफ्ती में परदाख्तंद ता यक शब राबा यक गुलादिया तोर मशहूर बगजरानंद उमा इन शेफ्तगी भी हुदूदी मिरसीद का अमरूज बराए माँ आजारद हिंदा बेही नज़र मिरसद खून व अरक यक गुलादिया तोर पैरूज तोसत लानिस्ताहा जमा आवरी व बिह उनवान महसूलात लोकस फरुख्तहु मेशद आरक मखलूतन बरोगनहा वैतरुहा बिही उनवान यक लवाजिम आराइशी बसियार ग्रान कीमत फरुख्तु मेशद का जिनान बराए बहुबूद पोस्ट खुद इस आन इस्तिफादहु में करदंद बाइन बावर का हावी नीरवी हयाती व मर्दांगी जंगजो इस्त हती अतिकाद बर इन बूद का नोशिदन खून गरम यक गुलादिया तोर ताज़ा मर्दहु दरमेदान मीतवान सरारा दरमान कंद बदन मुबारज भी उनवान यक तलसम उस एनर्जी खालिस दीदहु मेशद बाइन हाल दरपश्त इन शोहरत कागजी गुलादिया तोर फ़कत यक चीज़ में ख्वास्त रोदीस यक शमशीर चौबी कोचक बोध का अम्परातोर या इदितोर बाजीहा बिह उनवान नमाद आज़ादी बह यक गुलादिया तोर आता मेकरद दरियाफत रोदीस बिह इन मानी बोध का दीगर मजबूर नीस्ती बुराई जान खुद बजंगी मीतवानस्ती बाजनशस्तहु शवी अगलब बिह उनवान यक मर्द थरोतमंद व मरबी या हत्ती यक ताजिर शवी बद बसियारी इस गुलादिया तोर हाय मशहूर बावजूद बिही दस्त आवर्दन आज़ादी खुद तस्मीम में गिरफ्तंद बिही मुबारजहु अदामहु दहिंद जेरा जिंदगी देगरी रा नमेशनाख्तंद या बह दलील इनकहु आदर नालीन मैदान यक मादा मुखदरी बोध कह नमीतवानस्तंद इज आन फरार कनंद अमा हमहु सरनोश्त खुद राबा तस्लीम नब्जरफ्तंद तारीख गुलादिया तोरहा नामी दार्द का पाया हाय खुद जमहूरी रुमरा बह लर्जा दरावर्ड स्पार्टाकुस दर साल हफ्ताद उसह पेश इज मिलाद एन गुलादिया तोर बा इसालत तराकियाई का इज सू इस्तिफादा हुआ दर मुदर्रिसा लिंतोलोस बातियातुस दर कापुआ खिस्तो शदह बूद यक फिरार दस्तहजमाही रा रहबरी करद चीज़ी कह बह उनवान शूरश हफ्ताद मर्द मुसल्लह बह वसाइल आशपज खानो शुरू शद
به ارتشی متشکل از بیش از 100 و 20,000 نفر تبدیل شد. از جمله برودگان و کشاورزان ناراضی. اسپارتاکوس فقط یک فرد وحشی نبود او یک استراتژیست درخشان بود. او چندین لجیون رومی را با استفاده از تاکتیک های چریکی و دانش نظامی کے بسیاری از همرزمان گلادیاتور او قبل از اسیر شدن به دست آورده بودند شکست داد. برای 2 سال گلادیاتورهای شورشی روم را در خاک خود تحقیر کردند و نشان دادند که مردانی که برای نمایش آموزش دیدهاند. بیش از آنکو بتوانند ارتشای حرفهای را نابود کنند توانایی دارند. شورش در نهایت توسط مارکوس لیسینیوس کراسوس سرکوب شد و 6,000 نفر از پیروان اسپارتاکوس در امتداد جادو آپیا. اس کاپواتا روم به عنوان یک هشدار وحشتناک به صلیب کشیده شدند. این شورش برای همیشه دیدگاه رومیان نسبت به گلادیاتورهایشان را تغییر داد. آنها شروع کردند به دیدن آنها با احترامی آمیخته با وحشتی عمیق. با وجود خطر شورش بعضیها متوقف نشدند بلکه افراطی تر شدند. برخی از امپراتوران وسواس خود را به حد افراط رساندند مانند کومودوس معروف که خود را تناسق هرکول میدانست که کومودوس برای مبارزه به میدان می آمد هرچند مبارزات و کاملا ساختگی بود. حریفان او از سلاحهای چوبی استفاده می کردند یا بلافاصله تسلیم امپراتور می شدند که مبالغ نجومی از خزانه عمومی برای هر پیروزی دریافت می کرد. این تنزل شرافت گلادیاتور توسط یک امپراتور توسط اشراف به عنوان نشانهای از زوال برگشت ناپذیر روم دیده شد. شهرت گلادیاتورها به زنان نیز گسترش یافت اگرچه کمتر رایج بودند. اما گلادیاتورهای زن نیز وجود داشتند که به عنوان لودیا شناختو میشدند. شواهد باستانشناسی مانند یک تندیس برنزی در هامبورگ و برجسته کاری هایی در هالیکارناسوس تایید میکنند که زنان نیز در میدان مبارزه میکردند. اغلب علی زنان دیگر یا در نمایش های شبان و زیر نور مشالها برای افزایش غرابت. با این حال مشارکت آنها همیشه بهتر برانگیز بود و در نهایت توسط امپراتور سپتیمیوس سیویروس در سال 200 پس از میلاد ممنوع شد زیرا او میترسید که حضور زنان در میدان وقار جنس زن و بازیها را تضعیف کند. گلادیاتور قهرمان ممنوع برجسته بود او نماینده شجاعت نظامی رومی بود و ما در ننگ زندگی میکرد. او مردی بود که همه میخواستند باشند و هیچ کس نمیخواست او را به میز شام خود دعوت کند. در اوج حرف خود یک گلادیاتور میتوانست همه چیز را داشته باشد به جز آزادی قانونی خود. این تنش ثابت بین درخشش جلال و سایه مرگ بود که میدان را برای قرنها زنده نگه می داشت. اما همانطور که امپراتوری تغییر میکرد و یک ایمان جدید شروع به گسترش در خیابانهای روم میکرد روزهای بازیهای خونین به شماره افتاده بود. بزرگترین نمایش جهان در شرف روبرو شدن با دشمنی بود که با یک شمشیر منحنی یا یک نیزه سے شاخ و قابل شکستن بود. همانطور که امپراتوری روم به سمت قرون 4 و 5 پس از میلاد پیش میرفت غرش کولوسیوم شروع به خاموش شدن کرد. 2 عامل اصلی گلادیاتورها را محکوم کرد: اقتصاد و مذهب. حفظ بازیها بسیار گران بود و امپراتوری که توسط تهاجمات بربرها و تورم محاصره شده بود. دیگر نمیتوانست لوکس بودن قربانی کردن هزاران مرد و حیوان را برای سرگرمی محض بپردازد. علاوه بر این ظهور مسیحیت اخلاقیات آن دوران را تغییر داد. برای رهبران جدید کلیسا دیدن مردانی که برای لذت یکدیگر را میکشند یک انزجار بود که آفرین شلهی را توهین میکرد. امپراتور کنستانتین کبیر اولین کسی بود که قوانینی را برای محدود کردن بازیها وضع کرد. اگرچه این سنت چنان در مردم ریشه دوانده بود که مبارزات به صورت مخفیانه یا محدود برای دهها ادامه یافت. ضربه نهایی در سال 404 پس از میلاد رخ داد. طبق سنت راهبی به نام تلیماکوس به میدان کولوسیوم پرید تا سعی کند 2 گلادیاتور را از هم جدا کند و فریاد میزد که کشتار متوقف شد. جمعیت که از این وقفه و خشمگین شده بودند او را تاثیر حد مرگ سنگسار کردند. این قربانی امپراتور هونوریوس را تحت تأثیر قرار داد که به طور قطعی مبارزات گلادیاتورها را در شهر روم ممنوع کرد. وابسته شدن مدارس و ممنوعیت بازیها گلادیاتورها از تاریخ ناپدید شدند اما تصویر آنها در حافظه و بشریت به شدت حق شد. کولوسیوم به عنوان یک اسکلت سنگی باقی ماند. یادآوری از عصری که زندگی کمتر از یک تشویق ارزش داشت. با این حال مفهوم قهرمانی که علی همو شانسها برای به دست آوردن آزادی خود می جنگد هنوز زنده است. از استادیوم های فوتبال گرفته تا میدان های هنر های
رزمی ترکیبی شیفتگی ما به مبارزه فردی و فداکاری جسمی یک پجواک مستقیم از چیزی است که در میدانهای رومی رخ میداد. امروزه گلادیاتورها بیش از بردگان مرد و ساده هستند. آنها نمادهای مقاومت انسانی هستند. آنها به ما آموختند که حتی در وحشتناکترین شرایط یک مرد میتواند وقار و شرافت پیدا کند. تاریخ میدان، تاریخ طبیعت خود ماست، ترکیبی از ظلم و قهرمانی، خون و جلال. قهرمانان ممنوع روم میدان را ترک کردهاند. اما افسانه آنها هر بار که یک ورزشکار با سرنوشت خود زیر درخشش چراغها روبرو میشود، طنین انداز میشود و به ما یادآوری میکند که در نهایت همهما در حال مبارزه با نبرد خود در مقابل چشمان جهان هستیم. لایق کنید، مشترک شوید و به اشتراک بگذارید تا دفعه بعد.